میدونستی شاه عباس بزرگ، همون پادشاهی که صفویان رو به اوج قدرت رسوند، آخرش نه توی جنگ، نه با توطئه درباریان، بلکه به خاطر پرخوری تو 58 سالگی مرده؟ آره، این فقط یه گوشه از داستانه. اگه میخوای بدون سانسور از رازهای زندگی شخصی شاه عباس سر در بیاری، همینجا باش و این ویدیو رو تا آخر ببین. سلام رفقا. امروز میخوایم بریم سراغ زندگی یکی از خفن‌ترین شاهان تاریخ ایران. کسی که امپراتوری صفوی رو از نو ساخت، همه چیز رو برد تا اوج و بعد خودش با دست خودش نابودش کرد. داستانش پر از پیروزی، خیانت و حتی تصمیم‌های عجیب و غریبه. اما قبل از اینکه بریم سراغ خود شاه عباس، یکم برگردیم عقب، ببینیم اوضاع مملکت چه خبر بوده. اون موقع تو حکومت صفوی 7 ایل بزرگ حسابی برای خودشون بروبیایی داشتن: شاملو، استاجلو، قاجار، تکلو، ذوالقرد، افشار و قرلو. اینا با هم میشدن قزلباش‌ها، جنگجویانی که هم ستون ارتش بودن و هم یه جورایی قدرت پشت پرده رو در دست داشتن. خلاصه هر کی با اینا کنار نمی اومد کارش زار بود. شاه طهماسب یکم، پسر شاه اسماعیل اول، تو سالهای آخر سلطنتش کم کم قید خرج و مخارج نظامی‌ها و قزلباش‌ها رو زد. چرا؟ چون سران قزلباش افتاده بودن به جون هم، هر کی میخواست قدرت رو بکشه سمت خودش. البته این اختلاف‌ها تا وقتی شاه طهماسب زنده بود زیاد رو نمیشد. دلیلش هم این بود که مردم و حتی امرا یه احترام ویژه برای شاهان صفوی قائل بودند، چون باور داشتن اونا از نسل پیامبر و اهل بیتش هستن و همین بهشون یه اعتبار آسمونی میداد. شاه طهماسب اول 9 بار ازدواج کرده بود و کلی پسر داشت که هر کدومشون برای خودش ادعای شاهی میکرد. پشت هر کدوم هم یا یه ایل بزرگ قزلباش بود یا دسته از امرا که حمایتش میکردن. این چند دستگی توی خاندان سلطنتی مثل یه بشکه باروتی بود که منتظر یه جرقه است و همه میدونستن وقتی اون جرقه بخوره اوضاع مملکت میترکه. پسر اول شاه طهماسب محمد میرزا ولیعهد رسمی صفوی بود. وقتی پدرش حکومت میکرد، محمد میرزا توی هرات به عنوان حاکم خراسان حسابی سرش گرم اداره شرقی کشور بود. همه مطمئن بودن بعد شاه طهماسب تاج رو میذارن روی سر اون. اما یه بیماری سخت سراغش اومد و بیناییش رو شدیداً کم کرد و همین باعث شد شانس رسیدن به سلطنت رو از دست بده. اما پسر دوم شاه طهماسب اسماعیل میرزا بود، برادر تنی همون محمد میرزا. اسماعیل اخلاقش تند و تیز بود و از قضا علاقه زیادی هم به میگساری و خوشگذرونی با زنها داشت. از طرف دیگه گرایش‌های مذهبیش بیشتر به نفع عثمانی‌ها بود تا صفوی‌ها و همینها باعث شد پدرش قیدش رو بزنه. شاه طهماسب دستور داد اسماعیل رو ببرن به قلعه قهقهه در مشکین شهر، جایی که 20 سال تمام پشت دیوارهای سنگی از دنیای بیرون جدا موند. بعد از محمد میرزا و اسماعیل میرزا نوبت میرسه به پسر پنجم شاه طهماسب، حیدر میرزا. چرا پنجم؟ چون پسر سوم و چهارم هر دو بچه بودن که به خاطر بیماری از دنیا رفتن. حالا چرا ولیعهدی به حیدر رسید؟ خب از یک طرف محمد میرزا به خاطر نابینایی شانس سلطنت را از دست داده بود و از طرف دیگه اسماعیل میرزا هم به خاطر انحرافات مذهبی و اخلاقی از چشم پدر افتاده بود. در این بین شاه طهماسب هم علاقه خاصی به حیدر داشت و همین باعث شد اون رو به عنوان ولیعهد انتخاب کنه. البته شاه طهماسب پسرهای دیگری هم داشت، ولی برای قصه ما همونایی که گفتیم بازیگرای اصلی هستن. 6 سال قبل از مرگ شاه طهماسب تو 7مین روز بهمن 949 خورشیدی در هرات اتفاق مهمی افتاد. سومین پسر محمد میرزا به دنیا اومد. شاه قلی سلطان، یکی از امیران قزلباش، از ایل استاجلو و نزدیکان محمد میرزا فوری نامه‌ای به قزوین فرستاد تا این خبر خوش رو به شاه طهماسب برسونه.
و در اون نامه از شاه خواسته بود که خودش نامی برای این نوه سلطنتی انتخاب کنه، نوه‌ای که بعدها اسمش توی تاریخ ایران موندگار شد. وقتی نامه به دست شاه طهماسپ رسید حسابی خوشحال شد. اون همیشه یک بیت شعر رو با خودش زمزمه می کرد: عباس علیس شیر غازی، سردفتر لشکر حجازی. همین بیت الهام بخش شد تا برای این نوه تازه متولد شده نامی انتخاب کنه که بعدها در تاریخ ایران طنین انداز بشه: عباس میرزا. عباس کوچولو فقط 18 ماهش بود که سرنوشتش با سیاست گره خورد. به دستور شاه طهماسپ پدر و مادرش از هرات راهی شیراز شدند و این یعنی عباس به صورت رسمی شد والی هرات. البته قرار نبود اینطوری بشه. شاه اول میخواست برادر بزرگتر عباس، حمزه میرزا که 3 سال از اون بزرگتر بود، رو والی هرات کنه. اما مادر عباس خیرالنساء بیگم که اصالتا مازندرانی و از سادات مرعشی بود و حسابی هم پیش شاه عزیز، دلش نمیخواست از حمزه جدا بشه. همین شد که با حرفها و نفوذش شاه رو راضی کرد تا به جای حمزه عباس رو منصوب کنه. این که عباس هنوز بچه بود برای طهماسپ مانعی نبود، چون خودش هم در 2 سالگی حکمران خراسان شده بود و میدونست که در سیاست سن فقط یک عدده. البته والی واقعی هرات شاه قلی سلطان استاجلو بود که سرپرستی عباس کوچولو رو به عهده داشت. نگهبانان قزلباش و حتی همسرانشون برای عباس حکم پدر مادر موقت رو پیدا کردند. از اینجا به بعد عباس دیگه مادرش رو ندید. چرا؟ علتش رو بعدتر برات میگم. تازه با پدرش هم 15 سال بعد روبرو شد. عباس مهارت‌های نظامی رو از همین قزلباش‌ها یاد گرفت. چوگان بازی میکرد و بارها به شکار میرفت و مثل خیلی از شاهان ایرانی شکار براش هم تفریح بود، هم تمرین نظامی. درس و سوادش رو هم کنار غلامان خونه گذرون. غلام‌هایی که بعضی یا شاید بیشترشون گرجی، ارمنی یا چرکس بودن. سال 955 خورشیدی عباس میرزا فقط 6 سال داشت که خبر مرگ پدر بزرگش شاه طهماسپ در سراسر ایران پیچید. بیماری شاه را از پا انداخت و بلافاصله شعله‌های دعوای جانشینی زبونه کشید. طبق وصیت شاه طهماسپ، حیدر میرزا همون پسر محبوبش با پشتیبانی ایل استاجلو و گرجیان پرنفوذ دربار تاج رو بر سرش گذاشت و خودش رو شاه اعلام کرد. اما سلطنتش حتی به غروب هم نرسید. خواهر ناتنیش پریخان خانوم که در زمان پدر نفوذ زیادی در دربار داشت دست به کار شد. اون با توطئه‌ای حساب شده قورچی‌های دربار رو وادار کرد حیدر میرزا رو در همون روز به قتل برسونن و اینطور بود که حیدر میرزا در تاریخ ایران رکورددار کوتاه‌ترین سلطنت شد. پادشاهی که با طلوع خورشید بر تخت نشست و با غروب همون روز از دنیا رفت. بعد از قتل حیدر میرزا پریخان خانوم بیکار ننشست. با حمایت سران قزلباش پسر دوم شاه طهماسپ یعنی اسماعیل میرزا رو که 20 سال تموم در قلعه قهقه زندونی بود آزاد کرد. پریخان خانوم تمام زورش رو زد تا این برادر ناتنی روی تخت بشینه و موفق هم شد. اسماعیل میرزا حالا با نام شاه اسماعیل دوم تاج رو بر سر گذاشت، اما به محض رسیدن به قدرت روی تاریکش رو نشون داد. اون دستور به کشتار دست جمعی اعضای ایل استاجلو داد، بی توجه به اینکه بعضی از اونها حتی طرفدار حیدر میرزا هم نبودن. بعد هم نوبت به کسانی رسید که تنها جرمشون این بود که در زمان شاه طهماسپ منصبی داشتن و همه یکی یکی اعدام شدن. قتل عام‌های اسماعیل دوم به همینجا ختم نشد. اون در ادامه تیغ کشتار رو به سوی خاندان خودش گرفت و دستور داد تمام برادران، برادرزاده ها و عموزاده هاشو اعدام کنن. اما محمد میرزا ولیعهد سابق از این قتل عام‌ها جون سالم به در برد. چرا؟ شاید چون نابینا بود و نمیتونست ادعای سلطنت کنه،
یا شاید هم به خاطر اینکه تنها برادر تنی اسماعیل بود و خاطرات کودکی مشترکشون برای لحظه‌ای دست شاه رو برای این کار لرزوند. با این حال در آبان 956 شاه اسماعیل دوم تصمیم گرفت کار عباس رو هم یکسره کنه. اون علی قلی خان از ایل شاملو رو به هرات فرستاد تا حکم اعدام عباس رو اجرا کنه. اما علی قلی این کار رو عقب انداخت، چون اعدام فرزند بیگناه یک سید، اون هم تو روزهای مبارک مثل شب قدر و عید فطر، از نظرش پسندیده نبود. همین تعلل جون عباس رو خرید. چون هنوز چند روز نگذشته بود که در 3 آذر خبر رسید شاه اسماعیل دوم با توطئه پریخان خانوم، قدرتمندترین زن دربار صفوی و همراهی سرداران قزلباش، مسموم و کشته شد. 23 بهمن ماه همون سال محمد میرزا پدر عباس با حمایت پریخان خانوم و سران قزلباش از شیراز به قزوین اومده و با عنوان شاه محمد خدابنده شاه جدید صفوی شد. اما این پادشاه تازه نه اراده محکمی داشت و نه حتی صلاحیت لازم برای اداره کشور. پریخان خانوم که خوب این ضعف‌ها رو میشناخت، تمام تلاشش رو کرد تا اونو به تخت بنشونه، چون میدونست در چنین شرایطی خودش میتونه سکان واقعی قدرت رو در دست بگیره و درست همونطور هم شد. بعد از جلوس شاه محمد خدابنده عملاً تمام امور کشور زیر نظر پریخان خانوم اداره میشد. اما در همین روزها مادر عباس خیرالنساء بیگم که برای عرض ادب به اقامتگاه پریخان خانوم رفته بود، با صحنه غیر منتظره روبرو شد. بی‌توجهی و بی احترامی آشکار. خیرالنساء همونجا با خودش فکر کرد تا وقتی پریخان زنده است شاه محمد چیزی جز یک مترسک نیست. این بود که تصمیم گرفت رقیبش رو برای همیشه از میون برداره. مورخان نوشتند که خیرالنساء بیگم و پریخان خانوم 2 زن قدرتمند و با نفوذ صفوی بودند که هر کدوم در زمان خودشون بر تار و پود سیاست این امپراتوری چنگ انداخته بودند. اما حالا این 2 قدرت در مسیر برخوردی اجتناب ناپذیر قرار گرفته بودند. خیرالنساء بیگم با کمک خلیل خان افشار نقشش رو به اجرا گذاشت و پریخان خانوم قدرتمندترین زن دربار صفوی رو به قتل رسوند. با حذف پریخان نفوذ خیرالنساء در دربار چند برابر شد. از طرف دیگه علی قلی خان، همون کسی که قرار بود روزی عباس رو اعدام کنه، اما به احترام سادات و حرمت عباس میرزا دست نگه داشته بود، حالا پاداش این وفاداریشو گرفت. اون به عنوان حکمران هرات و سرپرست جدید عباس منصوب شد، سمتی که نقش مهمی در ادامه زندگی و مسیر قدرتگیری عباس داشت. ملکه خیرالنساء بیگم، مادر عباس، زنی بود شجاع و با اراده آهنین. بعد از حذف پریخان خانوم، اون سکان تمام امور لشکری و کشوری دربار رو به دست گرفت. اما همین قدرتگیری آتش کینه سران قزلباش رو شعله‌ور کرد. خیرالنساء از همون اول با بسیاری از این امرا اختلاف داشت و حالا که قدرت رسمی هم در دستش بود، این شکاف‌ها عمیق‌تر شد و دشمنی‌ها رنگ علنی به خود گرفت. ضعف دولت ناتوان صفوی خیلی زود پای دشمن سنتی رو به میدون باز کرد. در سال 957 امپراتوری عثمانی به بهانه قتل شاه اسماعیل دوم که گرایشش به عثمانی‌ها آشکار بود، علیه ایران اعلام جنگ کرد. مصطفی پاشا فرمانده عثمانی به مناطق شمالی ایران لشکر کشید و این تهاجم در تاریخ به جنگ چلدر معروف شد. پیش از اون که ملکه خیرالنساء بیگم بتونه نقشه حمله متقابل رو عملی کنه، ارتش صفوی چندین شکست پیاپی رو متحمل شد. با این حال اون همراه با پسرش حمزه میرزا و وزیر اعظم میرزا سلمان جابری ارتشی رو برای مقابله با نیروهای عثمانی و متحدان تاتارشون به شروان برد، نبردی که میتونست سرنوشت مرزهای ایران رو تغییر بده. اما دخالت‌های مستقیم خیرالنساء بیگم در تعیین استراتژی جنگی خشم امیران قزلباش رو به اوج رسوند.
اونا که از پیش با قدرت گرفتن ملکه مخالف بودن، حالا بهونه‌ای پیدا کردن تا برای همیشه از شرش خلاص بشن. سرانجام در 4 مرداد ماه 958 گروهی از قزلباش‌ها به حرمسرای محل اقامت ملکه در کاخ قزوین یورش بردند. در حمله ناگهانی و بیرحمانه خیرالنسا بیگم، قدرتمندترین زن اون روزگار ایران رو خفه کردند و این گونه پرونده زندگیش برای همیشه بسته شد. مرگ خیرالنسا بیگم برای عباس فقط یک تراژدی خانوادگی نبود. اون در 18 ماهگی به خاطر سیاست‌های سلطنتی از آغوش مادر جدا شده بود و دیگه هرگز فرصت دیدارش رو پیدا نکرد. حالا در 9 سالگی شنید که مادرش به دست قزلباش‌ها کشته شده. این اتفاق زخمی بود که تا آخر عمر در دلش موند. شاید همون جا بود که در ذهن کودکانش جرقه‌ای روشن شد. روزی باید قدرت را از دست قزلباش‌ها گرفت. بعد از مرگ ملکه، حمزه میرزا برادر بزرگتر عباس که فقط 12 سال داشت به عنوان نایب السلطنه تعیین شد. برای قزلباش‌ها سلطنت یک کودک هیچ خطری نداشت. برعکس فرصتی طلایی بود. اونا قدرت واقعی دولت آشفته صفوی رو در دست گرفتن و بیوقفه برای بیشتر کردن سهم خود از قدرت با همدیگه جنگیدن. دربار حالا بیشتر به میدون رقابت ایلها شبیه بود تا مرکز اداره یک امپراتوری. آشوب فقط در دربار قزوین نبود. خراسان هم صحنه نبرد قدرت شده بود. علی قلی بیگ شاملو، سرپرست عباس، همراه با متحد اصلیش مرشد قلی خان استاجلو، مدتی درگیر جنگ با مرتضی قلی خان ترکمان والی مشهد بودند. این درگیری‌ها درست در همون جایی جریان داشت که عباس نوجوان روزهاشو میگذروند و کم کم یاد میگرفت که تو دنیای سیاست صفوی شمشیر و نیرنگ همیشه کنار هم راه میرن. سرانجام ایل تکلو قدرت رو در قزوین به دست گرفت و برای محکم کردن جایگاهش شماری از بزرگان ایل شاملو از جمله پدر و مادر علی قلی بیگ رو به قتل رسوند. این کشتار خشم علی قلی رو شعله‌ور کرد و همونطور که ملکه فقید خیرالنسا مادر عباس پیش بینی کرده بود، علی قلی در سال 960 عباس 10 ساله رو از هرات برداشت و راهی نیشابور شد. اونجا برای نخستین بار به نام عباس سکه زدن و در خطبه ها رسما عنوان شاه رو براش به کار بردن. نشونه ای که میگفت این کودک مدعی جدی تاج و تخت صفوی شده. اما این اعلام شاهی بی پاسخ نموند. سال بعد از پایتخت لشکری راه افتاد تا این وضعیت رو یکسره کنه. نیروهای اعزامی ابتدا به تربت حیدریه رسیدند، جایی که تحت فرمان مرشد قلی خان بود، و سپس به سوی هرات پیشروی کردند، شهری که علی قلی بیگ و عباس در اون پناه گرفته بودند. محاصره هرات آغاز شد و حالا عباس نوجوان برای نخستین بار طعم واقعی خطر رو از نزدیک میچشید. اما درست در اوج محاصره خبر تازه‌ای همه چیز رو عوض کرد. عثمانی‌ها دوباره به شمال غرب ایران حمله کرده بودند. امرای لشکر اعزامی که حالا عجله داشتند به جبهه شمال غرب برسند، با علی قلی بیگ به توافق رسیدند. شورش عباس و علی قلی بیگ بی نتیجه موند و همه تعهد کردند که وفاداریشون رو به حمزه میرزا وارث بلافصل حفظ کنند. با این حال علی قلی همچنان در سمت والی و سرپرست عباس باقی موند و حتی از شاه پاداش هم گرفت. شاه محمد خدابنده برای خوشایند علی قلی دشمن دیرینش مرتضی قلی خان ترکمان رو از حکمرانی مشهد برکنار و یک امیر استاجلو رو جایگزین اون کرد. اما در پشت این آرامش ظاهری بسیاری بر این باور بودند که در نهایت عباس میرزا روزی بر حمزه میرزا چیره خواهد شد. در همین زمان حمزه میرزا سرگرم بیرون راندن قوای عثمانی از تبریز بود، اما ناخواسته پاش به بازی خطرناک رقابت ایلهای قزلباش کشیده شد. اون با اعدام والی قزلباش تبریز به خاطر سرپیچی آتش خشم افسران قزلباش رو شعله‌ور کرد. سرانجام
در آذر 965 خورشیدی حمزه میرزا به دست سلمونی شخصی خودش ترور شد. سلمونی که گفته میشه از سوی گروهی از توطئه‌گران قزلباش رشوه گرفته بود. این ترور راه رو برای صعود عباس به قدرت هموارتر کرد. با این حال در کوتاه مدت شاه محمد خدابنده برادر کوچکتر عباس ابوطالب میرزا رو به عنوان ولیعهد معرفی کرد. پس از مرگ حمزه میرزا آتش رقابت در خراسان هم شعله‌ور شد. مرشد قلی خان و علی قلی بیگ رو در روی هم قرار گرفتند. نبردی که به جنگ سوسفید مشهور شد. در این درگیری مرشد قلی خان موفق شد مشهد رو تصرف کنه و عباس رو از چنگ علی قلی بیرون بکشه. مرشد قلی که حالا عباس رو در اختیار داشت شروع کرد به سنجیدن اوضاع. اون از امرای قزلباش در قزوین نظر خواست تا ببینه چقدر حاضرن از عباس به عنوان نامزد تاج و تخت حمایت کنن. امرا بیمیل نبودن، اما هیچ کدوم جرأت نمی‌کردن پیش قدم بشن. مرشد قلی خان در فکر این بود که آیا ارزش داره ریسک کنه و برای نشوندن عباس بر تخت به قزوین لشکر بکشه یا نه. اما اشغال بخش‌های بیشتری از خراسان توسط ازبکان در دی 965 این بحث رو یک باره خاتمه داد و اولویت رو به مقابله با خطر ازبک‌ها داد. یورش ازبک‌ها هر روز شدیدتر می‌شد تا دل خراسان جلو اومدن و حتی هرات رو گرفتن. این شکست مرشد قلی خان رو تا مرز نابودی کشون و خطر افتادن عباس به دست دشمن جدی شد. مرشد قلی فهمید وقت زیادی نداره، یا همین الان باید برای نشوندن عباس بر تخت اقدام کنه یا دیگه هیچ وقت فرصت پیدا نمی‌کنه. امیران قزلباش حالا مطمئن بودن عباس میتونه مدعی جدی سلطنت باشه. مرشد قلی خان هم فرصت رو غنیمت شمرد، چون شاه محمد خدابنده برای سرکوب شورش جنوب رفته بود و قزوین بی‌دفاع مونده بود. پس در مرداد 966 عباس نوجوان با چند صد سوار راهی پایتخت شد، حرکتی جسورانه که میتونه سرنوشت صفوی رو عوض کنه. کاروان کوچک عباس و مرشد قلی خان در امتداد جاده ابریشم پیش میرفت، اما تنها نبود. هرچه جلوتر میرفت امیران قزلباش از ایلات بزرگ تکلو، افشار و ذوالقرد یکی پس از دیگری سر راه اومدن و با عباس بیعت کردند. عباس وقتی به نزدیکی قزوین رسید، اون جمع کوچیک حالا به 2000 سوار مسلح رسیده بود. درون شهر ابتدا شهردار و چند امیر قزلباش مقاومت کردند، اما موج مردم و سربازانی که جنگ نمیخواستند به خیابانها ریختند و آشکارا جانب عباس رو گرفتند. مقاومت خیلی زود فرو ریخت. در مهر 966 عباس در کنار مرشد قلی خان وارد قزوین شد. در همین زمان شاه محمد خدابنده و وارثش ابوطالب میرزا در حوالی قم اردو زده بودند. اما وقتی خبر ورود عباس به پای تخت رسید، فرماندهان سپاهش فهمیدن ورق برگشته و حمایت از شاه و ولیعهدش رو رها کردند تا پشت عباس بایستند. یک شنبه 26 مهر 966 در تالار کاخ چلستون قزوین، عباس میرزا با نام شاه عباس تاجگذاری کرد. شاه محمد خدابنده تاج رو به پسر 17 سالش سپرد و مرشد قلی خان حامی اصلی اون لقب وکیل الدوله گرفت. شاه عباس در 19 سالگی برخلاف سنت پدرانش ریشش رو تراشید. این کار در اون زمان عجیب بود، اما چون خواست شاه حکم قانون داشت، خیلی از حکام ایالات هم تقلید کردند و حتی روحانیون و مردم رو به تراشیدن ریش واداشتند. اقدامی که بیش از اون که یک مود شخصی باشه، نمایش قدرت شاه جوان بود. سلطنتی که به عباس رسید بیشتر شبیه ویرانه‌ای بود تا یک امپراتوری. در غرب و شمال غرب عثمانی‌ها شهرهای بزرگی مثل تبریز رو گرفته بودند. در شرق هم ازبک‌ها نیمی از خراسان رو زیر چکمه‌هاشون داشتند. در داخل هم اوضاع دست کمی از جبهه‌ها نداشت. قزلباش‌ها با جنگ قدرت و خونریزی ایران را از درون به مرز فروپاشی کشونده بودند. حالا همه چشم‌ها به شاه جوان دوخته شده بود. آیا میتونست این آشوب رو جمع کنه یا نه؟ قزلباش‌ها سالها پیش
با قتل ملکه خیرالنسا در سال 958 و وزیر اعظم میرزا سلمان جابری در سال 962 عملاً اقتدار سلطنت صفوی رو شکسته بودند. حالا که عباس بر تخت نشسته بود، اولین کارش این شد که به حساب قاتلان مادرش برسه. 3 تن از سرکردگان اون توطئه رو اعدام کرد و 4 نفر دیگر رو به تبعید فرستاد و برای تکمیل این حرکت و قطع نفوذ خاندان قدیم، پدرش محمد خدابنده و خانوادش رو هم به قلعه علموت فرستاد، جایی که دیگه خطری برای سلطنت جدیدش نباشن. گام بعدی عباس رهایی از سلطه مرشد قلی خان بود، چون عملاً تمام اختیار شاه به دست اون افتاده بود. مرشد نه تنها عباس رو وادار کرد با بیوه حمزه میرزا که یکی از همنیاکان صفوی بود ازدواج کنه، بلکه پست‌های مهم دولتی رو هم میون دوستان و هواداران خودش تقسیم کرده بود. حتی یواش یواش شاه جوان رو در کاخ محدود کرد تا در تصمیم‌های روزمره هم وابسته به اون باشه. در همین زمان ازبک‌ها فرصت رو غنیمت شمردن و پیشرویشون رو در خراسان ادامه دادن، خطری که هر روز نزدیکتر میشد. وقتی عباس شنید که یار قدیمیش علی قلی بگ در هرات محاصره شده، از مرشد قلی خان خواست تا اقدامی کنه، اما مرشد از ترس قدرتگیری رقیب هیچ کاری نکرد تا اینکه خبر سقوط هرات و قتل عام مردمش رسید. در اون شرایط تازه لشکری به سوی خراسان فرستاده شد، اما از نظر عباس دیگه دیر شده بود. اون تصمیم گرفت انتقام مرگ علی قلی رو بگیره. پس با 4 تن از امیران قزلباش هم پیمان شد و نقشه کشید و مرشد قلی خان در یک مهمونی کشته شد و این گونه بود که با مرگ مرشد قلی خان شاه عباس دیگه نیازی به سایه هیچ نایب السلطنه‌ای نداشت. حالا میتونست شخصاً و بدون واسطه بر ایران حکومت کنه. ببین، تا اینجای داستان کلی ماجرا پشت سر گذاشتیم، ولی اصل قصه تازه از اینجا شروع میشه. پس اگه تا اینجاش کیف کردی یه دونه لایک بزن، کانال رو سابسکرایب کن که ادامه‌شو، یعنی جنگ‌های خفن شاه عباس با عثمانی‌ها و پرتغالیا رو از دست ندی. باور کن تازه فیلم داره جذاب میشه. شاه عباس پیش از اون که با مهاجمان خارجی روبرو بشه، تصمیم گرفت اول نظم رو در سراسر ایران برقرار کنه. برای همین در سال 969 عهدنامه‌ای رو با عثمانی‌ها امضا کرد که بعدها به عهدنامه فرهاد پاشا معروف شد، صلحی که برای ایران خفتبار بود. طبق این توافق استان‌های آذربایجان، قره‌باغ، گنجه، داغستان و بخش‌های از گرجستان، لرستان و کردستان به امپراتوری عثمانی واگذار شد. حتی تبریز، پایتخت پیشین صفویان، از دست رفت و به قلمرو عثمانی‌ها پیوست. اما شاه عباس این عقب نشینی رو بهای لازم برای یک هدف بزرگتر می‌دونست: آزاد کردن دستش برای برخورد با قدرت و نفوذ بیش از حد قزلباش‌ها در داخل کشور. از آغاز حکومت صفویان، قزلباش‌ها ستون اصلی ارتش و دولت بودند و همین تمرکز قدرت شاهان رو بارها در برابرشون ناتوان کرده بود. شاه عباس برای شکستن این انحصار به الگوی ینیچری‌های عثمانی نگاه کرد و نیروی تازه و وفادار فقط به خودش ایجاد کرد: غلامان خاصه شریفه. این غلامان بیشتر از میان گرجی‌ها، چرکس‌ها و ارمنی‌ها انتخاب می‌شدند. بعضی مسلمون بودند و بعضی پس از ورود به ایران مسلمون می‌شدند. بعد از گزینش یا وارد ارتش می‌شدند یا در خدمت خاندان سلطنتی و دیوان سالاری قرار می‌گرفتند. ویژگی مشترک همشون یک چیز بود: وفاداری بیچون و چرا به شخص شاه. شاه عباس با تکیه کامل به این نیروی سوم سپاهی ساخت که شمارشون از چند صد نفر در زمان طهماسب به 15,000 سوار نظام کارآزموده و در مجموع 40,000 غلام قفقازی رسید. اون با جابجایی نظاممند حاکمان قزلباش و بریدن پیوندشون با پایگاه‌های محلی قدرتشون رو فرو ریخت و غلامان رو جایگزینشون کرد.
نمونه شاخص این قدرتگیری علاوردی خان گرجی بود که به حکومت کل فارس رسید و سپس در سال 976 فرماندهی کل نیروهای مسلح رو به دست گرفت. این نظام تازه فقط ارتشی وفادار برای شاه نساخت، بلکه درآمد استانها رو مستقیما به خزانه برگردوند، نفوذ قزلباشها رو کاهش داد و حتی در حرمسرا و دیوان سالاری جای ترکمنها رو به چرکسها و گرجیها سپرد. به این ترتیب غلامان ستون تازه قدرت در ایران صفوی شدند. شاه عباس خیلی زود بعد از نشستن بر تخت فهموند که قرار نیست سلطنتش فقط اسمی باشه. اون میخواست شخصاً سکان امور رو در دست بگیره. اما هنوز زمان لازم بود تا ارتش تازه ساز و نیرومندی که در ذهن داشت آماده بشه. ارتشی که بتونه هم ازبک‌های شرق و هم عثمانی‌های غرب رو سر جاشون بشونه. در شرق اوضاع وخیم بود. صفویان شکست پشت شکست می‌خوردند. مشهد سقوط کرده بود. سیستان زیر یورش‌های پیاپی قرار داشت و قندهار که زمانی در اختیار ایران بود دیگه امنیتی نداشت و در معرض خطر افتاده بود. سال 977 بود که دو نجیب زاده انگلیسی، آنتونی و رابرت شرلی، همراه با 25 نفر از هموطنانشون از راه ونیز، حلب و بغداد وارد قزوین شدند. دربار صفوی با آغوش باز از این هیئت استقبال کرد و شاه عباس خیلی زود فهمید که میتونه از حضورشون برای یک هدف بزرگ استفاده کنه: ساختن ارتشی منظم و نوین. برادران شرلی با تکیه بر دشمنی مشترکشون با عثمانی‌ها پلی میان ایران و اروپا ساختند. در این میان رابرت شرلی بیشتر از همه درخشید، چون به درخواست شاه عباس ارتش صفوی رو بر اساس الگوهای نوین اروپایی به ویژه مدل انگلیسی بازسازی کرد. اصلاحات اون به قدری مفید بود که خیلی زود سپاه صفوی در میدون جنگ نشون داد توانایی داره هم پای رقیب دیرینش امپراتوری عثمانی بجنگه و حتی پیروز بشه. بعد از پیروزی بر ازبکان و آزادسازی خراسان در سال 977 شاه عباس دست به تصمیمی تاریخی زد: انتقال پایتخت از قزوین به اصفهان. قزوین به دلیل نزدیکی به مرز عثمانی همیشه در خطر حمله بود، اما اصفهان درست در قلب ایران قرار داشت، جایی امن‌تر که به شاه فرصت میداد در صورت تهاجم ارتش رو بی دردسرتر آماده کنه. این جابجایی فقط امنیتی نبود. اصفهان روی مسیر جاده ابریشم بود و کنار زاینده رود، شهری حاصلخیز و آماده برای رشد تجارت و کشاورزی. شاه عباس میخواست با رونق بازار و داد و ستد خزانش رو پر کنه، بی نیاز از غنیمت‌های جنگی. از نظر سیاسی هم انتخاب هوشمندانه‌ای بود. اصفهان پایگاه قزلباش‌ها نبود، برخلاف تبریز و قزوین. این یعنی گامی تازه برای مهار قدرت ایلات و تقویت غلامان شاهی و دیوان اداری. و البته شاه عباس اصفهان رو به ویترین شکوه صفوی بدل کرد، با میدون نقش جهان، مساجد عظیم، کاخ‌ها و بازارهای پر رونق. اصفهان شاه عباس به قدری با شکوه بود که به اون لقب نصف جهان دادند و آوازش از مرزهای ایران گذشت. مسافران از جنوب وارد شهر می شدند و ابتدا از میان باغ‌های سرسبز و عمارت‌های اشرافی و زیبا در هزار جریب می گذشتند، جایی که خانه اشراف و بزرگان صفوی بود. سپس از پل باشکوه علاوردی خان بر روی زاینده رود عبور می کردند و پا به خیابان عظیم و پردرخت چارباغ می گذاشتند. خیابانی که مثل نواری سبز در دل شهر کشیده شده بود. انتهای این مسیر میدان شاه قرار داشت، مستطیلی عظیم که در اطرافش شاهکارهای معماری ایران می درخشیدند: کاخ عالیقاپو، مسجد شیخ لطف‌الله و مسجد شاه. اصفهان در این دوران فقط یک پایتخت نبود، بلکه صحنه جهانی بود، مقصدی برای سفرای اروپایی، تاجران مشتاق امتیازات
کشیشان کاتولیک که به امید تأسیس صومعه اومده بودند و جهانگردانی نامدار. در میان این چهره‌ها برادران شرلی، آنتونیو رابرت و پیتر دلاواله، ایتالیایی کنجکاو، بیش از همه شناخته شدند. کسانی که روایت‌های ماندگار از ایران صفوی و این پایتخت باشکوه برای تاریخ به جا گذاشتند. بعد از نوسازی ارتش با کمک رابرت شرلی، شاه عباس دیگه وقت و تلف نکرد. هدفش روشن بود: باز پسگیری سرزمین‌هایی که سالها بود زیر چکمه عثمانی‌ها رفته بودند. در صدر این فهرست تبریز قرار داشت، پایتخت نخستین صفویان و نمادی از غرور و هویت اونها. اما پیش از اون که شمشیرها در شمال غرب از نیام بیرون بیان، در جنوب و دل خلیج فارس حادثه افتاد که پرتغالی‌ها رو غافلگیر کرد. در سال 981 خورشیدی، رکن‌الدین مسعود، حاکم بحرین که رسما زیر فرمان پرتغالی‌های هرمز بود، پرچم استقلال برافراشت. اون فوراً دست یاری به سوی امام قلی خان، پسر علاوردی خان، حاکم گرجی و قدرتمند فارس دراز کرد. امام قلی خان فرصت رو از دست نداد. سپاهی به یاریش فرستاد و خیلی زود بحرین از چنگ پرتغالیا بیرون اومد. فرمانده پرتغالی قلعه هرمز با تمام قدرت واکنش نشون داد. کشتی‌های جنگی پرتغالی بر دریا تاختند و نبردی سخت در گرفت. اما توپ‌ها و حملاتشون هم کاری از پیش نبرد. سرانجام شکست خورده و تحقیر شده به هرمز برگشتند، در حالی که بحرین برای همیشه به خاک ایران بازگشته بود. این پیروزی هرچند آسون به نظر می رسید، پیامد بزرگی داشت. پرتغالیا فهمیدن که سلطه‌شون بر خلیج فارس دیگه لرزان شده. برای شاه عباس هم این فتح فقط یک پیروزی نظامی نبود، جرقه‌ای بود برای رویای بزرگتر: آزادسازی همه سواحل و جزایر خلیج فارس. و حالا بعد از تثبیت قدرت در جنوب، وقتش رسیده بود که در شمال غرب حساب دشمن قدیمی عثمانی‌ها رو برسه. مقصد تبریز، شهری که باید دوباره به آغوش ایران باز میگشت. شاه عباس خوب میدونست که در شهرهای کوهستانی شمال غرب تنها با غافلگیری میتوان عثمانی‌ها را شکست داد. پس وانمود کرد که از اصفهان راهی شیرازه تا دوباره با پرتغالیا درگیر شه. اما در میانه راه ناگهان مسیر رو عوض کرد. در حرکتی برق‌آسا تنها در 11 روز با لشکری کوچک اما مجهز به حوالی تبریز رسید. عثمانی‌ها درست در آخرین لحظه از نزدیک شدن ارتش ایران با خبر شدند و به سرعت مواضع دفاعی گرفتند. اما مردم تبریز پس از 18 سال اشغال بی‌صبرانه از صفویان استقبال کردند. جنگ 20 روز ادامه یافت تا سرانجام پرچم ایران یک بار دیگه بر فراز تبریز برافراشته شد. اما ماجرا به همین جا ختم نشد. در تابستان 983 خورشیدی، چیغالوغلی، سردار کارکشته عثمانی، با 100,000 سرباز از رود ارس گذشت. اون خبر داشت که شاه عباس در حوالی خوی اردو زده و میخواست با یک ضربه همه چیز رو تموم کنه. صبح روز 15 مرداد 2 سپاه به هم رسیدن. شاه عباس با 62,000 نفر در برابر لشکری 100,000 نفری ایستاده بود، اما اون استاد فریب‌های جنگی بود. 50,000 نفر از بهترین نیروهاشو پشت تپه پنهان کرد، جایی که حتی گرد و خاکشون هم دیده نشه. در خط مقدم فقط 10,000 سوار به فرماندهی علاوردی خان گرجی پیش رفتن. اونا مستقیم به سمت توپخانه عثمانی تاختن. چیغالوغلی که این حمله رو اشتباهی بچگانه دید، دستور آتش داد، اما سواران ایرانی ناگهان تغییر مسیر دادند و از جناحین دشمن رو زدند و بعد وانمود کردند عقب نشینی میکنن. کوس سفر، حکمران ارزروم، فریب خورد و با بخشی از سوار نظام عثمانی برای تعقیبشون جدا شد و این یک اشتباه مرگبار بود، چون درست در همون لحظه 50,000 نیروی پنهان ایران از بالای تپه مثل سیل فرو ریختند و قلب سپاه عثمانی رو در هم کوبیدند.
وقتی کوس سفر خسته و بی نتیجه از تعقیب برگشت، صحنه‌ای وحشتناک دید. ارتش عثمانی در محاصره کامل بود. از یک سو یورش دوباره علاوردی خان و از سوی دیگر ضربه سپاه تازه نفس شاه عباس حلقه محاصره رو تنگتر و تنگتر می‌کرد. ینیچری‌ها گیج شدند، توپ‌ها از کار افتادند و صفوف عثمانی شکست. کوس سفر به اسارت در اومد. شاه عباس که شجاعتش رو تحسین می‌کرد به اون پیشنهاد خدمت در ارتش ایران داد. اما پاسخ گستاخانش باعث شد همونجا به دست سربازان صفوی کشته بشه. این پیروزی نقطه آغاز رشته فتوحات بزرگی بود که تا سال 985 خورشیدی شاه عباس تونست بخش‌های وسیعی از لرستان، کردستان، گرجستان و ارمنستان رو باز پس بگیره. در نهایت این پیروزی‌های پیاپی عثمانی‌ها رو پای میز مذاکره کشوند. نتیجه عهدنامه نصوح پاشا در 30 آبان 991 بود. صلحی تحمیلی به نفع ایران. هرچند چندان دوام نیاورد و چند سال بعد با نبردهای تازه مانند فتح تفلیس به دست ایران و گوگژه شکسته شد. از این پس جنگ میان ایران و عثمانی شکلی شبیه به یک تقویم سالانه پیدا کرد. هر سال یکی از دو طرف آماده لشکرکشی میشد، اما اغلب این صفویان بودند که دست بالا رو داشتن. شاه عباس با ارتشی تازه نفس و منظم هر بار نه تنها حملات عثمانی رو دفع میکرد، بلکه شرایط صلح هم خودش تعیین میکرد. در همون روزها خبرهای سنگینی از جنوب به گوش شاه عباس رسید. گزارش‌هایی از ظلم و آزار پرتغالیا در هرمزگان. استعمارگران حتی پا رو فراتر گذاشته بودند و با کمک کشیش‌های کاتولیک مردم رو به مسیحیت و اطاعت از پرتغال فرا می‌خواندند. شاه عباس که از این بی‌حرمتی به مردم و باورهاشون به تنگ اومده بود، تصمیم گرفت این بار با پرتغالیا تسویه حساب کنه. شاه عباس به علاوردی خان حاکم فارس فرمان داد بندر گنبرون را آزاد کنه. علاوردی خانم پسرش امام قلی خانو با سپاهی نیرومند راهی جنوب کرد. در سال 991 گنبرون فتح شد و دژ پرتغالیا ویران گشت. این بندر کوچک اما مهم بعدها رونق گرفت و به افتخار همین پیروزی بندر عباس نامیده شد. شاه عباس میدونست برای پایان دادن به حضور پرتغالیا فقط نیروی زمینی کافی نیست. باید ناوگانی قدرتمند هم در کنار ایران بجنگه. پس دست دوستی به سوی رقیب پرتغال یعنی انگلیسی ها دراز کرد و از کمپانی هند شرقی خواست متحد ایران بشه. مذاکرات به کندی پیش میرفت، اما یک اتفاق همه چیز رو تغییر داد. 4 کشتی انگلیسی 2 ناو پرتغالی رو اسیر کرده و به بندر جاسک آوردن. پرتغالیا برای تلافی حمله کردند و نخستین درگیری مستقیم 2 ناوگان آغاز شد. نتیجه شکستی سخت برای پرتغال بود. هیبت نظامیشون شکست و نفوذ سیاسیشون در خلیج فارس ترک برداشت. پس از 1 سال مذاکره در سال 1000 خورشیدی ایران و انگلیس در میناب پیمان اتحاد بستند. طبق قرارداد ارتش ایران و ناوگان انگلیس دست در دست هم گذاشتند. نخست جزیره قشم آزاد شد و سپس چشم‌ها به آخرین جزیره دوخته شد، هرمز. بعد از تصرف قشم ناوگان انگلیسی در بندر عباس تجدید قوا کرد. هزاران سرباز ایرانی به فرماندهی امام قلی خان سوار قایق‌ها شدند و آماده یورش به قلعه هرمز. نبرد در خشکی و دریا همزمان آغاز شد. ایرانی‌ها در جزیره پیاده شدند و با پرتغالی‌ها درگیر شدند، در حالی که کشتی‌های انگلیسی در دریا ناوهای پرتغالی رو به توپ بستند. بزرگترین ناو پرتغالیا، سان پدرو، در آتش سوخت و غرق شد و کشتی‌های دیگر هم یکی پس از دیگری نابود شدند. جنگ در قلعه 3 شبانه روز ادامه داشت. صدای توپ و تفنگ در سراسر جزیره شنیده میشد. در این نبرد ویلیام بافین، دریانورد و توپچی انگلیسی جان باخت، اما مقاومت پرتغالیا دیگه شکسته بود. سرانجام در 3 اردیبهشت 1001 خورشیدی مدافعان باقی مونده تسلیم شدند و هرمز پس از بیش از 1 قرن اشغال به ایران بازگشت. شاه عباس بیشتر سالهای عمرش رو در میدانهای جنگ گذرانده بود.
و همین زندگی پر از سختی و نبرد آثار خودش رو روی چهره اون گذاشته بود. پیترو دلاواله، جهانگرد ایتالیایی که مدتی در ایران زندگی میکرد، درباره ظاهر شاه در میانسالی چنین مینویسه: مو، ابرو و سیبیلش تا حدود 50 سالگی همچنان سیاه بود، گرچه رنگ چهرش به خاطر سفرهای طولانی و جنگهای بیشمار تیره و سوخته به نظر می رسید. اما وقار و زیبایی صورتش بر همه این نشانه‌های رنج می‌چربید. در مجموع سیمایی جذاب و نجیب داشت. دستهاش مثل کارگران روستایی، کوتاه، ستبر و آفتاب سوخته بود و طبق رسم آن زمان با حنا رنگ می‌کرد. اما سالها تلاش در میدان جنگ، افراط در میگساری، آمیزش جنسی بسیار با زنان و ابتلا به بیماری‌های مثل مالاریا و آبله بالاخره اثر خودش رو گذاشت، به طوری که در 52 سالگی موهای سرش کاملا ریخته بود. علاقه شاه عباس به زادگاه مادرش در مازندران باعث شده بود که هر از گاهی به اون سرزمین سرسبز سفر کنه و در اونجا کاخها و باغ‌های متعددی بسازه. بهشهر برای اون حکم پناهگاه داشت، جایی برای شکار، استراحت و دوری از غوغای جنگ‌ها و دربار. اما در یکی از همین سفرها بود که سرنوشت به گونه دیگر رقم خورد. روایت‌ها میگن در روزی از روزهای زمستون که شاه مثل همیشه به شکار رفته بود، در خوردن و نوشیدن افراط کرد. هنگام بازگشت سنگینی معده و تبی ناگهانی اونو از پا انداخت و چند روز بیشتر طول نکشید تا شهریاری که سالها در میدانهای جنگ و سیاست بی‌امان ایستاده بود در بستر بیماری فرو بریزه. بامداد جمعه 30 دی ماه سال 1007 خورشیدی، شاه عباس در کاخ 40 ستون بهشهر چشم از جهان فرو بست. مرگی ناگهانی برای پادشاهی که بیشتر عمرش رو در خون و آتش و سفر گذرونده بود. سرنوشت پیکرش همچون بسیاری از رازهای زندگیش پر ابهام موند. برخی گفتن اون وصیت کرده بود آرامگاهش پنهان بمونه. گروهی باور داشتن جسدش به نجف برده شد. اما بیشتر منابع نوشتن که پیکرش در میانه راه انتقال به اصفهان، در کاشان و در امامزاده حبیب ابن موسی به خاک سپرده شد. ژان شاردن، جهانگرد فرانسوی، سالها بعد چنین نوشت: پادشاهان ایران همواره محل دفن حقیقی خود را پنهان نگه می‌دارند. برای همین هنگام تدفین 6 تا 12 تابوت به نام شاه آماده می‌کنند و هر کدام را در جایی دفن می‌نمایند تا جز نزدیکترین محارم کسی از آرامگاه واقعی شاه خبر نداشته باشد. پس از مرگ شاه عباس، سرنوشت جانشینیش به تلخ‌ترین بخش زندگی اون گره خورده بود. شاه که خودش روزگاری با کودتا علیه پدرش محمد خدابنده به تخت نشسته بود، همیشه از تکرار اون کابوس در وجود پسراش میترسید. همین سوءظن دائمی باعث شد یکی پس از دیگری فرزنداش یا کور بشن یا جونشون رو از دست بدن. از پسرهای شاه عباس، محمد میرزا و اسماعیل میرزا در خردسالی از دنیا رفتن. حسن میرزا، دومین پسر شاه، در سال 967 در مشهد دست به شورش زد. هرچند شورش اون سرکوب شد، اما خاطره کودتای عباس علیه پدرش بار دیگه زنده شد و بی‌اعتمادی شاه رو دوچندان کرد و اعدام شد. محمد باقر میرزا در ظاهر بیگناه و حتی وفادار بود. اون خودش خبر شورش امیران چرکس رو به شاه رسونده بود. با این حال در سال 994 در رشت به فرمان پدر به قتل رسید. 6 سال بعد محمد خدابنده میرزا، چهارمین پسر شاه، هنگامی که بیماری شاه عباس سخت شدت گرفته بود، بی‌پروا از قزلباشان درخواست حمایت کرد. همین کافی بود تا دستور کور شدنش صادر بشه. در سال 1005 خورشیدی، تنها 2 سال مونده به مرگ شاه، امام قلی میرزا، پنجمین پسرش که هنوز بیش از 22 سال سن نداشت، همون سرنوشت شوم رو تجربه کرد و این گونه شد که شاه عباس در واپسین سالهای عمر هیچ ورزلی شایسته جانشینی برای خود باقی نگذاشت. فرزندان شاهزادگان هم عمدن در حرمسرا در ناز و نعمت و بدور از هر قدرتی پرورش یافتند تا حتی فکر شورش به ذهنشون خطور نکنه. در نهایت
تنها گزینه‌ای که برای جانشینی باقی موند، سام میرزا فرزند محمد باقر میرزا بود. اون که نوجوان 18 ساله بود، 8 روز پس از مرگ شاه عباس در کاخ عالیقاپو بر تخت نشست و از اون پس به خاطر لقب پدرش صفی میرزا با نام شاه صفی شناخته شد. میگن خود شاه عباس برای اینکه سام میرزا هیچ وقت سرش به شورش و تاج و تخت گرم نشه، دستور داده بود هر روز بهش یه نخود تریاک بدن تا همیشه گیج و سست باشه. اما مادرش زرنگتر از این حرفا بود. یواشکی بهش داروی ضد سم میخوروند تا کم کم بدن پسرش به هر جور زهر مقاوم بشه. آخر سر وقتی سام میرزا تو 18 سالگی نشست روی تخت سلطنت، همه دیدن پادشاه جدید بیشتر شبیه آدم خوابالود و بیرمق تا یه شاه صفوی. اینقدر بیحال بود که حتی حکیم‌های دربار پیشنهاد دادن شراب بخوره، شاید یه ذره جون بگیره. ولی همین کار باعث شد شاه صفی راه عیاشی و میگساری رو پیش بگیره و بیشتر از قبل در لاابالیگری غرق بشه. مستیاش اونقدر عجیب و غریب بود که حتی مورخای درباری هم نتونستن قیدشو بزنن. واله اصفهانی تو کتاب خلد برین کلی صفحه نوشته که شاه صفی چطور موقع مستی عقل و هوش از سرش میپرید و کارهای عجیب میکرد. شاه صفی تا آخر عمر حتی نتونست درست و حسابی خوندن و نوشتن و یاد بگیره و همین شد که امپراتوری که شاه عباس با اون همه اقتدار و خون دل بنا کرده بود، به خاطر بدبینی و سوء ظن بیش از حد خودش به پسراش از یه طرف و بی‌عرضگی نوش از طرف دیگه کم کم به سراشیبی سقوط افتاد. خب دوستان، این هم پایان داستان شاه عباس صفوی، شاهی که ایران رو به اوج رسوند. آخرش با سوء ظن به فرزندانش خودش زمینه سقوط سلسله‌اش رو ایجاد کرد. حالا قضاوت با شماست. شاه عباس رو باید به عنوان قهرمان تاریخ ایران یاد کرد یا پادشاهی که خودش داس سقوط رو تیز کرد؟ نظرتون رو حتما توی کامنت ها بنویسید. با لایک هاتون به اون انرژی بدید و برای دنبال کردن ادامه این سفر تاریخی کانال رو سابسکرایب کنید. تا داستان بعدی، بدرود.